با سلام خدمت بینندگان عزیز، با یک ویدیو جدید دیگه در خدمت شما دوستان هستیم. امیدوارم که حالتون خوب باشه و هیچ مشکلی نداشته باشید. لطفاً با لایک و کامنت از خانواده ما حمایت کنید و به خانواده ما انرژی بدید. چته بابا؟ چیخی؟ ها؟ چه خردیه؟ ها؟ چه خردی؟ دوستان امروز تعطیل بود و من به شهر نرفتم و الان ساعت 10 حدوداً نزدیک ساعت 11 صبح هستش. مهناز خانم هم میخوان برای بچه ها یک سوپ گرم و خوشمزه درست کنن، چون در این هوای پاییزی و سرد خوردن سوپ گزینه خیلی مناسبی برای گرم نگه داشتن بچه هاست. چطه بابا؟ بیا بغلم، بیا بغل بابا. امیر دوست داره که من همیشه اونو بغل کنم. امیر الان چی میخوری؟ حبیب آفرین. نمی کن. Senin bakın. Şu uzun nedir? ها؟ ها؟ ببینی؟ برای تعداده بشین زفت کارتون کن. بیتی برای اینانی بشین. برای آفرین. تعداده بشین زفت فیلم کارتون کن. باشه
نره آره بابا. الناز و امیر به برنامه کودک خیلی علاقه دارن و دارن برنامه های مناسب سن خودشون رو میبینن. هوای امروز هم آفتابی هستش. ما این مدت هیچ بارندگی نداشتیم، فقط چند روز پیش کمی بارون بارید و امیدوارم که در روزهای آینده شاهد بارش برف یا باران باشیم، چون واقعا شرایط بی‌آبی روستا خیلی بد شده و مردم هنوز با تانکر براشون آب میارن که واقعا یک مسئله خیلی بدی هستش. اما هوا خیلی سرد شده، مخصوصا شبها هوا به شدت سرد میشه و یک ویروس هم جدیدن اومده که علامه اون سرماخوردگی، گلو درد و سردرد هستش که طبیعتا این ویروس ها در آخرای فصل پاییز و اولای فصل زمستون میاد و آدم باید خیلی مواظب باشه که دچار همچین ویروسی نشه. Bak Ella. Toch maar aan, even een kaart. Hoor, dus even een kaart. الناز و امیر هم خیلی بازیگوش شدن و متاسفانه داخل این روستا هم هیچ شهر بازی وجود نداره که اونها رو به شهر بازی ببرن تا انرژیشون رو تخلیه کنن. قبلا که هوا گرم بود اونا رو به شهر می بردن تا بازی کنن، ولی هم الان هوا سرد دیگه نمیشه به شهر رفت و فاصله چه خیلی زیاده، تا بخوایم بریم و برگردیم شب میشه. امیر بیا، امیر بیا تاره ماشی بیا. امیرو یه بشین شیر بخیر، یه بشین برای درازو بو این آوردش تا بخواه سو خود برش خبرش تا بخیرش. آفرین الناز خانوم. الناز و امیر خیلی همدیگه رو دوست دارن و همیشه با هم بازی میکنن. چطوری؟ Sikini baba. نمیدش کن خون پاک کن.
امیر با کو دست ثبته ها نونه امیر دونه خیلی یورو سیمون بینه برای امیرو من برانست رایم چطه بابایی؟ چی؟ بیارم نه امیر تمام بس امیر بشی بشی ما بشی ها؟ نه اوانه آفرین بشه بس برای که دو خب باشه امیر امیر باشه امیرو لیاتی اینو خانم تا شب جدی سرین شب نه نه شب اینم داغ اینا از ما منش میاد دردم سکنی برو بشی ما برو بشی میخوام بسی کنم نخوام بشترم نه خود کن نیسته کن ما بیاره درون خب اینو شکرم علی باش رانه خوب بیاموسش من نوای بجرش چی؟ یارک برو نه یارک برو بابا ها؟ نه دست نزنی سرش دست نزنی چیه ها امیره امیر ها بابا خراب میبرم مردم نزنی سرش ها با جون ها؟ دیگه بشین تمام نکن آنا هیچ دیگه هستی امیر لا بیاموسش بس کن دست بده تمام دست بده دست بده دست بده تمام باز امیر بیا ماما بیا کنم بیا میخوایی؟ میخواد چون باشه من سیستم چی؟ بری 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 یواش با نزنی زیرش بخوام ازه دول انجی همچین بود دکان ازی دگو بودم دکان چی؟ ها؟ کپوی با خود دورم ماما رو امیر امیر بیا بابا اون واسه بیا جای ماما امیر بیاو امیر در دونو نبیارم شکل
درام چی کنی بابا؟ ها؟ اونو باز کنی؟ میتری؟ دوستانی که از اول کانال همراه ما بودن شاید یادشون بیاد که ما اوایل داخل این کلبه زندگی میکردیم تا با کمک بینندگان تونستیم این خونه رو درست کنیم. اون موقع امیر و الناس خیلی خیلی کوچیک بودن و الان خدا رو شکر شرایط خیلی خوب شده و بچه ها هم بزرگ شدن. واقعا ما داخل این کل شرایط خیلی سختی رو داشتیم و روزای سختی رو داخل این کلبه گذروندیم. ماکو امیر ببرا هلی الناز منو برا هلی اشمنه چی کنی بابا؟ ها؟ ماکو ببرا تبا ببرا تبا ماني ببرا بزي ماكو ببرا تبا مانيت برا يواش برا يواش برا آفرین. ها میتونم الدول ما دوسي الصنوع تدار تخلي هذا هلا دور أمنا هذا سي كل بموكم أنا اشتمت دوستان عزیز، من تصمیم گرفتم که برای سوختگیری به داخل شهر برم تا بتونم سوختگیری انجام بدم و بنزین بزنم، چون این جایی که ما هستیم هیچ گونه جایگاه سوختی وجود نداره و ما باید این مسیر حدوداً 30 کیلومتری رو تا شهر بریم تا بتونیم سوختگیری انجام بدیم. متاسفانه این چند روز هم قیمت بنزین خیلی بالا رفته و واقعا شرایط از این که هست داره سخت‌تر میشه.
دوستان، من میخواستم در مورد یک اتفاق دیگه که داخل روستا افتاده هم با شما دوستان عزیز صحبت کنم. این اتفاق در مورد خانواده امیر هستش. این خانواده هم داخل یوتیوب فعالیت دارن و یک خانواده عشایری هستن که از زندگی روزمرهشون داخل یوتیوب فیلم میذارن و شما دوستان عزیزم خیلیاتون این خانواده رو میشناسید. متاسفانه چند روز پیش بر اثر یک سانحه دلخراش یک کودک حدوداً 1.5 سال فوت شد که این اتفاق به خانواده امیر مربوط میشه. پسر آقا امیر به اسم میلاد متاسفانه در یک سانحه تصادف باعث شد که یک کودک 1.5 سال فوت بشه و یک خانواده داغدار بشن. متاسفانه این تصادف به صورت اتفاقی افتاده و کاملا ناخواسته بوده. طبق گفته شواهدی که اونجا بودن و افرادی که در اون محله حضور داشتن، میلاد برای سر زدن به یکی از فامیل هاشون به اون قسمت از روستا رفته بود و بعد از خداحافظی حین دور زدن متاسفانه ماشین به صورت دنده عقب در حال حرکت بود که این بچه کوچیک رو ندید و متاسفانه باعث شد که این اتفاق تلخ رقم بخوره و یک خانواده و یک فامیل داغدار بشه. واقعا این صحنه یک صحنه دردناکی هستش و میلاد هم از این بابت خیلی خیلی ناراحت بود، چون هیچ کس دلش نمیخواست همچین اتفاقی بیفته، اما متاسفانه این اتفاق افتاد و خیلی از این بابت ناراحت شدن. متاسفانه سالانه تعداد زیادی از کودکان همینجور جونشون رو از دست میدن، بعضن بر سر بی احتیاطی و یا موارد دیگه. متاسفانه این اتفاقات میفته و امیدوارم که دیگه شاهد همچین اتفاقاتی نباشیم. حالا شاید برای شما دوستان سوال باشه که چرا متوجه نشد که این کودک پشت سرش قرار گرفته. متاسفانه ماشین هایی که کشور ما تولید میکنه فاقد دوربین دنده عقب و یا سنسور اخطار هستن. متاسفانه این مشکلات رو دارن. اگر ماشینی که میلاد با آن رانندگی میکرد این موارد رو داشت، همچین اتفاق تلخی رقم نمیخورد و اون میتونست از این اتفاق جلوگیری کنه. ولی متاسفانه به خاطر مجهز نبودن ماشین های تولید داخل این اتفاق افتاد و یک خانواده و یک فامیل رو عزادار کرد. همینجور هم که مشاهده میکنید برج درختان کاملا زرد شده و فصل پاییز هم حدوداً 20 روز دیگه تموم میشه و ما وارد فصل زمستان میشیم.
فاصله روستای ما تا شهر حدوداً 30 کیلومتر هستش و در طول این 30 کیلومتر حدود 4 یا 5 روستای دیگه داخل مسیر ما هستش که تشکیل شدن از چند طایفه های مختلف و داخل اینجا زندگی میکنن. این روستا هم یک روستای خیلی زیبا هستش و خونه هاشون به صورت پلکانی درست شده. امیدوارم که اداره راه بتونه مشکل جاده رو هم حل کنه و جاده رو کمی عریض‌تر کنه تا شاهد تصادفات نباشیم، چون همینطور که میبینید جاده خیلی باریک هستش و ماشین های زیادی هم داخل این جاده تردد میکنن که متاسفانه سالانه تصادف زیادی هم اینجا اتفاق میفته. خب دوستان، من اومدم و دارم سوختگیری انجام میدم. اول باید گاز بزنم و بعد هم در این قسمت بنزین میزنم و میرم. خب دوستان، من سوختگیری انجام دادم و الان باید به سمت روستا برگردم. متاسفانه قیمت بنزینم افزایش پیدا کرده و ماشین هایی که ما داریم هم مصرف بنزینشون خیلی بالاست و واقعا آدم در این شرایط با مشکل برمیخوره. من به روستا رسیدم و هوا هم رو به تاریکی هستش. وقتی که خورشید غروب میکنه هوا اینجا سرد میشه. سلام امیر. امیر بیا بابا شیر بخواه. امیر بیا بیا شیر خوش بخواه. بیتی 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 بیا بیا. آفرین. وای الناز خانوم، نه بشه ارتافی مدی جرم. چه خبر؟ من الناز و امیر رو به شهر بردم چند روز پیش و براشون لباس گرم تهیه کردم. مصافی بجرم و همینجور که میبینید بعضی وقتا که میخوان برن بیرون و بازی کنن لباس گرم میپوشن. الناز برو ما کیت ما دیردیش
Çekiniyor. انت بطل دارش. Ne daramışım? Mesela havlikini hevrey kuru. Kadırış bre kuru. Sardış ni بدن. بخوام رو در رو در. Hevrey kuru. داری میگی سنون. Sefteleri رو باز کن. Yine eli bas kن. Eli bas kن. درا نش مکمات. دستم ولی tutabilir onları arayış. Gel. Dasta da. Görüyoruz. Neş مکمات. مرسا بعدش در ما. طور نی. Deni ne kadar? Ha. Hevrey. Ne? صبح. Şöyle bir ama daha bu. مهناز خانم هم میخوان که شام رو آماده کنن. ما هم کم کم به آخر ویدیو نزدیک میشیم. امیدوارم که از ویدیو امروز هم لذت برده باشید. لطفا با لایک و کامنت از ما حمایت کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.